ببینم کیانا، کاری که میخواستم و انجام دادی؟ کدوم کار؟ بعد از ازدواج عوض شدی یا همون که ازت خواستم به معین بگی با آرمان حرف بزنه دیگه. انگار هیچی از خواهرت یاد نگرفتی. نمیشه که همینجوری باهاش حرف بزنی. این کار توه. نمیبینی معین چطور دست به سینه من مونده؟ اون به هیچ چیزی به جز من فکر نمیکنه. دختر باید بره پیش پسر و واقعیت عشقشو بگه. متوجه شدی یا نه؟ اما معین قبلا میومد اینجا و تو میتونستی باهاش حرف بزنی. من چطوری با آرمان حرف بزنم؟ میتونی بهش زنگ بزنی و بگی بیاد. باید از گلی استفاده کنی. ازش بخوا بهش زنگ بزنی و وقتی تونستی تنهایی باهاش حرف بزنی. این یعنی تو با معین حرف نمیزنی؟ کوکب، معین و آرمان دیگه با هم دوست نیستن. معین به آرمان اهمیت نمیده. اگه میخوای زندگی مثل من داشته باشی پس باید مثل من باشی. لطفا یکم جسارت نشون بده. خب ببین داره دیرم میشه، باید برم. لطفا با مامان حرف بزن. خدافظ.